اگر شخص بیمار میشد، میگه بیمار شد، روزه را میخورد، روزه را میخورد، ولیکن شرط کرده شده است. میگه صاحب مسئله میگه شرط کرده شده است اینکه به فرزنداش نصیحت کند که بچه من 3 روز یا 4 روز یا 5 روز از رمضان خوردم. یعنی اگر به شرطی که بعد همین تندرست، یعنی بعد همون بیماریش مثال 3 روز یا 4 روز صحت میشود، مثال 5 روز روزه گرفت، 5 روز بیمار بود، مسئله را خوب گوش اندازین، 5 روز بیمار بود، در حالت بیماری خدا را رخصت دادگی است که بخوره، بعد همین بیماریش 3 روز دیگر حیات دید و از دنیا گذشت. این صورت در وارثاش باید چیکار کنند؟ همون 3 روزه ای که تندرست شده بود و روزه نگرفته بود، همونا را فدیه‌اش بدن. اون 5 روز بیماریش نه، در اون حالت خدا بخشیدگی است، فقط همون 3 روزش چیکار میکنن؟ فدیه‌اش میدن، خلاص. این شرط کرده شده است برای همون آدم که وصیت کنه فرزنداش که من 3 روز دیگر حیات دیدم و از جانب من فدیه بده. خب و فدیه کل صلاتین کصوم یومین. بین همین آدمی که فدیه میدهد بچه‌هاش، اگر همون آدم روزه نمازش هم که نخوانده باشد، مثال مبادا در حالت بیهوشی بود، این صورت نماز از گردن او برداشتگی هست و برای نماز فوتیدش هم چکار میکند؟ فدیه میدهد، مثل با صدقه فطر. یعنی 2 کیلو گندم از روزش میدهد، 2 کیلو گندم دیگر از حساب نمازش میدهد. امروز ما و شما دوره میکنیم، دوره‌ای که در مرده ها میکنیم، اگرچند که این صحیح نیست، این دوره خودش صحیح نیست. در آدم‌های دچار میشیم که بالکل نماز نخوانده است. ما و شما دروغ میگیم، همین داملاها دروغ میگن، بعضی را ادا کرده است، بعضی را قضا کرده است. اکنون که ندای پرصدای ارجعی الی ربک راضیه مرضیه به گوش این بیچاره رسیده است، به سبب این، به سبب موت از ادای اون عاجز آمده است. این سخن ما است در دوره ها، لکن دروغ میگیم. ما در نزد خدا گناهکار هستیم. کدام نیکبختش بگیم، بدبختش بگیم، این بدعت جاری کرد، این بدعت است، این از شریعت ما و شما نیست. اگر من یک قابچو، بعضی آدم‌ها تصور میکنن که همون دانه‌های گندم چند که زیاد شد همون قدر مغفرت گناه میشود. نه، اگر تو 1 تن گندم در همونجا بگذاری دوره بکن، باور کن همون آیت کریمه اینجا نفوذ دارد: و ما یعمل مثقال ذره خیر یره و ما یعمل مثقال ذره شر یره. تو در دنیا ذره نیکی کرده باشی، پاداشت نیکی است. اگر ذره بدی کرده باشی، در نزد خدا اگر 10 تن گندم که دوره بگردانند، تو از عذاب خدا نجات نمییابی. اینا را شما فراموش نکنید. فدیه همون حقی که مثال ما جدا میکنیم که فدیه صوم و صلات میگیم در حالت دوره، همونش جایز میشود که اگر همون انسان در اصل بیچاره عاجز آمد، نماز خوانده نتانست، در اصل هم بیچاره بیمار بود و به بیماریش از دنیا گذشت، این صورت این چی است؟ این عاجزی هست، این ضرورت است. اون انسانی که دیده و دانسته نماز قضا کرد، وای در دیگر دوره چی حاجت است؟ دوره چی لازم است؟ در یگان کتاب خداوندی دوره خبر دادگی نیست، باور کنید. خب و یمسک بقیت یومه مسافر قدما. اگر مسافری که در نصف روز رفت و در دوشنبه رسید، این صورت میگه اگر در نصف روز که رسیدی، مثال نصف دیگرش مانده است، همون نصف روز چکار کن؟ نصف روز در باقی بمان، روزت نخور. همون دم حق دارد، بخوردم حق دارد، لیکن اگر نخورد این بهتر است. میگه خب و حائض طهرت. و مثال شخصی بود که تا نصف روز روزدار بود، زن نصف روز در حایض شد، این صورت هم میگه چکار کند؟ این صورت هم حق دارد که اگر بخورد. برای زن حایضه روزه شرط نیست، همینا رو هم برسانیم.
زنهایی که اگر در حالت حیض باشند شما البته به البته اونا را خبردار کنین که اینها این روزه‌ای که شما میگیرین این روزه نیست، برعکس طعامتان استفاده کنین، رخصت الهی است. و بعضی حالی سوالات در پیش من آمده است که از دست زن حایضه آیا طعام خوردن و نان پختن جایز است؟ این عقیده یهودی است. مردم یهود، مردم جهود، زنی که اگر حایضه شود جاگه وی جدا میکنند، از دست وی هیچ طعام نمیخورند، دیگر وجودی همش میکروب است. لکن اسلام ما و شما نه. اسلام ما و شما گفتن در حالت حیض هم زن بوسه کن، در کنار خودت بگیرش، از دست وی طعام بخو، همراه او هم نشینی کن، وی هیچ میکروب ندارد. خب جنون کل شهر مسکتون. اگر کسی که از همین روز تا آخری ما دیوانه شد، کسل دیوانگی گرفتش، روز عید هوشیار شد، از گردن او ساکت است، دیگر روزه نمیگیرد. لال بعد لیکن اگر یک روز یا 10 روز یا 20 روز یا 25 روز کسل دیوانه کسل شد و صحت شد، چکار میکرد؟ در حالت صحتیش همون روزه را پره میگیرد. و این اغمی علیه ایاما قضاها الا یوما نواها. اگر به شرطی که آدمی که بیهوش میشود، آدمی بیهوش هم، آدمی که در روز مثال اغمی علیه میشود، ایاما چند روز، مثال 3 روز بیهوش خواب میکند، همینم چکار میکند؟ همینم روزش قضا میدارد، الا یوما نواها، مگر روزه میگیرد. این بود بعض مسئله و مسائلی که من مختصرا برای شما فهماندم. در همین ماه مبارک رمضان ضروری هست کدام سوالهایی که در شما هست نافهم است میتونید که هر روز اینجا آمده مراجعت کنید، میتونید در جمعه ها بنویسید. و از همه چیز مهم برای شما خبر میدهم، این شبها شبای تراویح هست، تراویح ها را کار کنید که با امر معروف و نهی از منکر صورت بگیرد. در حالت امامتی جنگ و جنجال تا نشود. بسیاری از مسجدها در علاقه ملاهایی که در دوره‌های جماعت نبودن یکی در رمضان پیدا میشوند. خطیبا یکی میبینن که آمدن رسیدن برای 4 هم صدقه فطر. اینا را شما البته همون داملهایی که در شما نماز جماعت گذرانیدن، همونایی که بیچاره‌ها مثال شب و روز قطعی شما بودن، همون از داملهای شما. یک حکایه میارم برای همین جنجال. در کتاب غزالی میگه که امام غزالی میگوید که در یک مسجد جنجال شد. یک شیخ عالم بود، میگه پیش او رفتن و گفتن برادر، گفتن در همه مسجد ما بسیار جنجالی هست، میخواهم که همون جنجال مسلمان ها را رفته آرام کنی. این عالم گفت برای کدام مسئله جنجال میکنن؟ گفت یک گروهش میگن که تراویح 8 رکعت است، یک گروهش میگن که تراویح 20 رکعت است. در همین مسئله گفت اختلافی هست، جنجالی هست در داخل مسجد. عالم کی بود چی گفت؟ گفت حکم میکنم که در مسجد بسته کنین، تمام شد از مسجد بیرون کنین، در مسجد دیگر نماز نخوانند. گفتم برای چی؟ گفتن برای که نماز تراویح خودش سنت است، لکن اتفاق مسلمین این فرض است. اتفاق شدن، اتحاد شدن، محبت بین دو مسلمان و مؤمن ها این فرض است، لکن نماز تراویح را خواندن این سنت است. برای یک سنت شده فرض ترک میکنن، مسجد بند ما مسلمانان را از مسجد بیرون کنین. کاری کنین که در بین شما اتفاقی باشد، کاری کنین که برای همون 4 صدقه فطر بین یکدیگر خصم و عداوت و بین یکدیگر جنجال نکنین. رسول اکرم میگوید الصوم جنة ما لم یخرقها، روزه برای شما یک سپر است از آتش دوزخ، شما را حمایه میکند در صورتی که شما در دنیا نشکنینش. همین سپر اختان از دست ندین. گفتن یا رسول الله چگونه سپر میشکند؟ گفتن کدام برادری که با یکدیگر کین نداشته باشد، کدام فرزندی که نزد پدر عاق باشد، کدام انسانی که نماز نمیخواند، کدام انسانی که در نماز جماعت اشتراک نمیکند، کدام برادری که زبانش در همین ماه مبارک رمضان روزدار نیست، غیبت میکند، بهتان میکند، دروغ میگوید، اینها همان کسانی هستند که روزه را شکستند،
همون سپر شکستن، این دیگر در روز قیامت این روزه برای اونها سپر نمی شود. کاری کنید که از این طایفه نباشین. رب صائم لیس من صیامه الا جوع. پیغمبر خدا گفت بسیاری از روزه‌دارهای هست که بر اونها فقط تشنگی و گرسنگی میرسد، از ثواب چیزی نمیرسد. اینقدر مشقتی که شما میکشین فکر نکنین پدرها و برادرها، نگین که این روزه همین است که سحر خیسی تو روزه گرفتی نخوردی نه آشامیدی تا بگاه تمام تو حکم روزه را بجا، حق روزه را بجا آوردی. نه، تمام حکم هاش در رعایت کن. لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث فان جهل علیک او صابک فقل انی صائم انی صائم. پیغمبر میگوید روزه این نیست که شما از خوردن از آشامیدن دور ایستید، بلکه روزه این است که شما از دشنام و از گپ‌های قبیح و از کردارهای ناخوب برطرف کناره باشید. اگر کسی شما را دشنام داد یا ندانست که تو روزدار هستی، بگو من روزدار هستم، من روزدار هستم. این چنین معامله کنید تا که در روزه شما یک برکات شود.